بله، برای اینکه اون زمان در زمان دولت ملی مصدق ما میدیدیم که مردم در کوچه و بازار در تمام حیطه‌های زندگی چقدر با خریدن قرضه ملی به دولت مصدق کمک میکردن. این در دقیقه کاملا برعکس اوضاعی که امروز در ایرانه که دولت جمهوری اسلامی یکی از نامحبوب ترین دولت‌های جهانه. بله، در ایران و جهان. بله، این یک مرکز پژوهش هست در شهر واشنگتن به اسم مرکز پژوهشی PEW. بله، معروفه این. بله. اینا میرن کارشون آمارگیریه و اخیراً آمارگیری‌هایی کردن متوجه شدن بعضی از دولت‌ها خیلی خیلی اخیراً بین مردمان خودشون نامحبوب شدن که قبلا حتی اینجوری نبودن. مثلا دولت اوباما 2 سال و نیم قبل اینقدر نامحبوب نبود بین مردم خودش. بله بله. حتی 2 سال و نیم قبل خیلی از این جوانان به اوباما رأی میدادن. حالا همین جوانان علیه اوباما هستن و در انتخابات آینده هم اصلا شرکت نمی‌کنن. خیلی نامحبوب شده. کشور ایران، دولت ایران هم یکی از اون کشورهای نامحبوب جهانه، ولی دولت مصدق اونقدر محبوب بود که هیچ نوع تحریمی و تهدیدهای نظامی کارگر نشد تا اینکه دولت انگلستان مجبور شد دید راه دیگری نداره، رفت با رقیب خودش اون زمان روی نفت ایران رقابت بین آمریکا و انگلستان بود. بله دقیقاً. اومدن با آمریکا در واقع مماشات کردن، امتیاز دادن، حق حساب دادن علیه دولت ملی. بله دقیقاً. و ما امیدواریم که این جریان، این اتفاق در کشورهایی مثل اکوادور و آرژانتین اتفاق نیفته. بله امیدواریم. اونا رفتن پای ملی کردن منابع طبیعی خودشون که حق تمام این ملله. بله. یعنی شما اگر توجه کنید که حقوق بشر یا اعلامیه حقوق بشر دقیقاً میگه که مردمان کشورها حق دارن در سرنوشت کشورهای خودشون دخالت بکنن و منابع طبیعی خودشون رو عمومی و ملی و دولتی نگه دارن. بله. و این چیزیست که امروز در کشورهای آمریکای لاتین هم از اون استفاده میشه، مخصوصا این دو کشور، مخصوصا کشور اکوادور. بله. که نفت بزرگی داره و میخواد نفتشو که ملی کرده بیشتر چیزهای نهادهای ملی رو به وجود بیاره که خب امید این است که به خاطر شرایط و اوضاع جهانی و بحران نظام جهانی سرمایه‌داری آمریکا و شرکایش نتونن همون حرکت‌هایی که علیه دولت ملی مصدق 60 سال قبل انجام دادن در این کشورها هم پیاده بکنن. امیدواریم که نتونن. خیلی رابطه پیدا میکنه با جریانی که آسان بله اون سفارت رو انتخاب کرد. بله. علتهای خیلی سیاسی و عملی داره که اگر وقت داشته باشیم حتما دقیقی صحبت بکنیم. حتما، چون قرارم بود که ادامه بدیم دیگه. بله لطف کنید. بله. این ببینید جریان در واقع ویکیلیکس که آسانج ایجاد کرده، جولیان آسانج، بله. و امروز به یک رسانه بسیار بسیار بزرگی در جهان تبدیل شده، خیلی جنبه‌های ظریف و مهم داره که باید بهش اشاره کرد. و اونم اینی که شما میدونید که رسانه‌های گروهی جاری در جهان، چه در داخل ایران چه در داخل همه خود آمریکا، بله، اون رسانه‌های گروهی که یک زمان مثلا روی مسائل مختلف دو جنبه رو منعکس می‌کردن، حداقل امروز رسانه‌های گروهی جاری در آمریکا همه‌شون فرمانبر کمپانی‌های بزرگ مالی و نفتی و صنعتی هستن. یعنی امکان نداره بیان مطالبی رو مطرح کنن که اون
کمپانی های بزرگ نمیخواهند. بله. یعنی رسانه های گروهی در آمریکا یک زمانی به طور نسبی هم شده خودشون رو سانسور نمی کردن. خب دولت هم که سانسور نمی کنه، ولی امروز خود سانسوری در رسانه های گروهی آمریکا خیلی خیلی وسیعه. در نتیجه خیلی از مفسرین سیاسی که به طور انتقادی به نظام جهانی سرمایه نگاه میکنن و ضرورتاً هم چپ و مارکسیست و سوسیالیست نیستن، ولی انتقادی نگاه میکنن، اینها میگن که هم خود آسانج و هم خود سازمانش ویکیلیکس یک موهبت بزرگیه، به خاطر اینکه مطالبی رو که اینها پاش میسازن حق مردم جهان و مردم آمریکا که این حقایق و وقایع رو اطلاع داشته باشن، ولی رسانه های گروهی حتی برخلاف 3 سال قبل، برخلاف 30 سال قبل به اون اندازه هم به هیچ وجه با مردم در میان نمیذارن. در نتیجه این یه موهبت بزرگی که آسانج، البته ما دارای وبسایت های مختلفی هستیم توسط افراد، بلاگرها که میان و افشا میکنن. منتها مال آسانج همون ویکیلیکس خیلی خیلی بزرگه و شما میدونید که همین در واقع از روز پنجشنبه 6 ماه جولای شروع شده و اینها تمام اسناد و مدارکی که دولت آمریکا، دولت سوریه و دیگر دولت‌ها از مردمان خودشون در ارتباط با کشور سوریه پنهان کردن در این 15 ماه گذشته، چه اونهایی که مخالف بشار اسد هستن چه اونهایی که موافق، اینها را رو میکنه، افشا میکنه. و شما میدونید که در آمریکا انتشار اسرار ظلم نیست. بله. انتشار اسرار حق هر شهروند آمریکایی، حق هر فردی است که برای دولت آمریکا کار میکنه یا در سازمان‌ها و کارخانه‌های خصوصی کار میکنه. این حق هر انسانیه در آمریکا که اسرار رو فاش بکنه. جنایت نیست. ممکنه مثلا یکیمون دوست نداشته باشیم، یکیمون دوست داشته باشیم، یا بگیم غیر اخلاقیه، مثلا چرا شما اینا رو پخش کردید. بله. جرم نیست. بله. این که کاری که آسانج تا حالا انجام داده از نظر قوانین بین‌المللی و قوانین حاکم در آمریکا به هیچ وجه جرم محسوب نمیشه. بله. در ضمن جناب پارسا بناب آزادگان در رادیو آزادگان پیشتاز چنین نقشی بودن. این خیلی مهمه. بله. ولی خب آمریکا چرا میخواد ایشونو بگیری از دولت سوئد؟ یعنی دولت انگلستان میخواد آسانج رو تحویل دولت سوئد بکنه که دولت سوئد به خاطر مسائل در ارتباط با سکس آقای آسانج رو محاکمه بکنه. ولی وکلای آسانج معتقدن که نه، در این جریان وقتی که آقای آسانج تحویل داده میشه به دولت سوئد، در اونجا قبل از این که ایشون اصلا محاکمه بشه به خاطر به اصطلاح جرمی که مرتکب شده در ارتباط با سکس، ایشون و دولت آمریکا به خاطر جریان جاسوسی از دولت سوئد بخواد که اینو تحویل دولت آمریکا بدن. و شما میدونید که دولت سوئد و رهبران دولت مردان سوئدی دیگه اون دولت مردان دوران دولت پامه و اینا نیست. بله. اینا همه‌شون در خدمت بانک های آمریکایی قرار دارن. بله. تمام دولت مردان آمریکا اینها میرن. اینو اصلا جریانی که بعضی ها میگن آقا سوئد این کارو میکنه، بله دولت سوئد آقای آسانج رو تحویل دولت آمریکا میده. چرا؟ به خاطر این دولت آمریکا یک هیئت ژوری اینجا ترتیب دادن تقریبا 1.5 سال گذشته علیه آسانج. این هیئت ژوری مخفی بوده، حالا مدارکش میاد بیرون. این هیئت ژوری
یا گرند جوری، هیئت جوری 12 نفره، اینا تصمیم گرفتن که آقای آسانژ درسته که اسرار رو انتشار داده و این جرم نیست، ولی آقای آسانژ جاسوسی کرده و در آمریکا در قانون اساسی آمریکا و در اون متممه‌هاش یک لایحه‌ای است به اسم لایحه جاسوسی، اسپیوناژ اکت، لایحه جاسوسی. بله. که اگر اینو 1917 در وبویژه جنگ جهانی اول در آمریکا اینو گذروندن علیه بخشی از آلمانی‌های ساکن آمریکا که برای دولت قیصری آلمان اون زمان جاسوسی می‌کردن. بله. که اونها رو گرفتن، حتی اعدامشون کردن، بخش چند نفرشون. بله. خب اینا آوردن این هیئت جوری 12 نفره اومدن از این قانون استفاده میکنن که آقای آسانژ رو در آمریکا محاکمه کنن و وکلای آسانژ که نزدیک فکر میکنم یا 5-6 تا وکیل داره ایشون، وکیل انگلیسیش بهش گفته که شما را اگر ما بفرستیم به سوئد، اونجا اصلا به روز محاکمه هم شما نمیرسید. قبل از اینکه در اونجا محاکمه شما شروع بشه در ارتباط با به اصطلاح ظلم کردید، در ارتباط با سکس، به اونجا نمیرسه، بلکه قبل از اون آغاز اون محاکمه دولت آمریکا از دولت سوئد شما را میگیره و شما منتقل میشید به آمریکا و در آمریکا طبق این قانون همون جریان لایحه جاسوسی شما میرید زندان و در زندان شما رو شکنجه میدن، همون کاری که با برادلی منینگ سرباز آمریکایی بوده که مدارکی رو افشا کرد و خب گفتم انتشار هیچ اسراری در آمریکا جرم نیست، ولی آقای منینگو، برادلی منینگو که بردن زندان و حالا نزدیک 1 ساله که شدیدترین شکنجه ها را میدن، ایشون مدارک زیادی رو که جمع‌آوری کرده بوده به ویکیلیکس داده بوده و به خاطر اون ایشون رو گرفتن طبق اون قانون 1917 و انداختن زندان و شکنجه دادن و وکیل انگلیسی آقای آسانژ گفته که شما اگر برید با این سرنوشت روبرو خواهید شد. بهترین راه حل اینه که در یکی از سفارت‌هایی که استقلال داره در مقابل دولت انگلستان، شما در اون یکی از اون سفارتخانه ها پناهنده بشید. بله. و ایشون اکوادور انتخاب کرد به خاطر اینکه تقریبا نزدیک به 1 ماه قبل آسانژ در برنامه 1 ساعته تلویزیونی خودش یکی از افرادی رو که مصاحبه کرد رئیس جمهور کشور اکوادور بود، آقای رافائل کوریا، ایشون رو مصاحبه کرد و در آخر مصاحبه وقتی که خداحافظی می‌کردن خیلی با هم خوش و بش گفتن و خداحافظی کردن، رئیس جمهور اکوادور به آسانژ گفت که دوست عزیزم جولیان، تو خیلی خوش اومدی به دنیای اونهایی که همیشه تحت تعقیب نظام قرار گرفتن، خودشو میگفت. بله. ولی حالا آسانژ تلفن داده به اونا گفته که من هم تحت تعقیب خوش آمدم پیوستم. بله. و منم خوش اومدم و اجازه دادن که در اونجا بمونه و در سفارت و از سفارت هم همون کارهای خودش رو انجام میده، هم ویکیلیکس رو ادامه داده و هم برنامه همون 1 ساعت تلویزیون خودش رو داشت. بله. حالا اون تمام شده دورش، ولی این رفته پای این تمام ایمیل هایی که بعضی ها خودش هم البته گفته و بعضی ها میگن 1 میلیون ایمیل ایشون دریافت کرده که از طریق ویکیلیکس اینا را میخوان انتشار بدن. و خیلی جالب بود، امروز هم شما اگر مثلا به ویکیلیکس مراجعه بکنید به وبسایتشون میبینید که در رابطه با کشور سوریه 1000
هزاران هزار ایمیل میاد که همهشون نشون میده که چقدر دولت‌های همسایه کشور سوریه، هم ترکیه، لبنان، اردن و عراق، نه دولت‌هایشون ولی دولت‌های ناتو و آمریکا چگونه تمام این شورشیان رو اینجا مسلح میکنن، آموزش میدن و میفرستن داخل سوریه برای سرنگونی دولت بشار اسد. این خیلی جالبه، برای اینکه طرف کاملا بی‌طرفی و عینیت خودشو